رو هم بیار. یک بار لازم با همین بگی با همین چربی و کف شاید بهتر بود. در موتورشو هم بزنی این چیز شو باید موتورشو میاد. حضرت میگفتن میذاری آب گرم بیارم من بس نه الان سنگ زدم آمان کردم به تیشر نمیشه دقیقه نمیشه تو دیگه چرا از این ما یک جلسه فقط چیز کار بکنیم
بیارم میگم اگه تمیز میشه این نمدی که کثیف شده میده بیرون دوباره میده بیرون. چون نشسته به متنش میخوای لنس بگیره این خیلی من با فشار نمده رو با هر کاری بکنه اون میمونه تو مستش باید بزنه قشنگ نه اون نمک باد آب میگیره یه دست من بکشونه دوباره کسی چند برابر باید تمیز بشه این خودش. گمون رو با یه ذره میخوای چیز بخواد رو شده باشه یه ذره بخواد بمونه بعد هست شناور میکنیم تو گازوی باید نمیتونه استفاده کنه تا یه مدتی. تراپی خوب شده تمیز شده. یعنی چند یه 6-7 دقیقه به اون لنس بگیری تمام شده اینجا میخوای دیگر ریختی میبینم سیلاش هم نیست
هر شده داشت من بغلن بشورم بس ببینیم چی میشه. تمیز نمیشه به خاطر فیلم بعد فیلم برداری میکنم از تمیز شد درسته فیلتر بذار قبل بعدش این اصلاش خود میشه داره فیلم میگیره من صحبت میکنم مخلصم خوبی؟ خواهش میکنم جان یکم لحظه میگیری دیگه چرا نمیگیم چرا کردی؟ اونجا نرم شد دیگه نه قشنگ آب ریختم توش گذاشتم تو جاگاز شلش کردم دیگه از این بیشتر دیگه شل نمیشه مقالم ببری؟ نه بازم بذار تو آب اینا رو باید فیلم بگیری نه دیگه آب بمونه اینجا دیگه چی میخواد؟ دستمال